پس علما میگن اگر مسلمانی توانمند باشه، توانش برای نیازهای جامعه خودش به کار نگیره و خیر مالش و تواناییش رو اخراج نکنه، شباهت به قارون پیدا میکنه. به پدر و مادر و همسر و فرزند اینا زکات نمیرسه، چون نفقه بر تو واجبه که خرجشون بکنید. اما به عمو، به خالو، به خاله، به فرزندانشون زکات میرسه. اگر زنی تاجر شوهرش فقیره، زن میتونه زکات مالش به شوهرش بده، چون نفقه خانواده بر عهده زن نیست. اما اگر شوهر توانمنده، حق نداره زکات مالش به خانمش بده، چون نفقش واجبه، وظیفشه که خرجش بده. حق نداره به پدر و مادرش زکات بده، چون وظیفه هر فرد نیست که نفقه پدر و مادرش و خرج زندگی پدر و مادرش رو پرداخت بکنه. مال زکات به پدر و مادر نمیرسه. پس اول خرج خودت، نیازهای مادیت و نیازهای معنویت و ایمانیت. هر چیزی که دنیا و آخرت تو آباد میکنه اول خرج خودت بکن، بعد خرج خانوادت، پدر و مادرت، ارحام و خویشاوندانت، اگر دیدی که دوباره نعمت زیاده همسایت. پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده اگر مسلمانی یک بچه یتیم بیاره زیر پوششش و جای خالی پدرشو پر بکنه که این بچه یتیم احساس تنهایی نکنه، احساس بی پدری نکنه، پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده انگشتانش اینطوری کرد، نشون صحابه داد. میبینید انگشتان من؟ پیامبر همین دوتا انگشتشو نشون صحابه داد. گفت این دوتا انگشتا میبینید؟ گفتم بله. گفت این دوتا انگشتا چقدر به هم نزدیکه؟ همسایه همه به هم چسبیده. پیامبر صلی الله علیه وسلم این دوتا انگشتا رو نشون صحابه داد، گفت انا و کافل الیتیم فی الجنة کهاتین. من با یک کسی که یک یتیم رو کفالت میکنه و سرپرستی میکنه مثل این دوتا انگشتا همراه هم تو بهشت. سبحان الله. خیلی وقتا شب میخوابید دیگه بلند نمیشید. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقتی میری به فراش خوابت، خواب برادر مرگه، این دعا رو بخون: بسمک اللهم اموت و احیا. به نام تو ای پروردگار میمیرم و زنده میشم. بسمک اللهم وضعت جنبی و بک ارفعه ان امسکت نفسی فرحمها و ان ارسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادک الصالحین. این دعای خوابه، دعای دوم. به نام تو ای پروردگار من جنبم و پهلومو بر بستر خواب میگذارم و به نام تو بلندش میکنم صبح اگر تو اجازه دادید. برادرمون فاروق دریایی اجازه پیدا نکرد، اجازه خوابیدن بهش داد، اجازه بیدار شدن بهش نداد. تنها برگ برنده ای که الان دستشه که اونجا جواب منکر و نکیر بده، جواب رب العالمین بده: ای رب من با دهان روزه آمدم تو شدم.